یک نو؟ آره یه راستویه سلام سلام علیکم بیشتر از اون 90 درصدی بیشتر مشتبه یکی بکنه کارگاه کنم یارو 80 دقیقه در راست 2000 بازی نگرفت یکی پرورده توشه محلی هم داره اون دیگه این بود که اینه بازم اون بود که
Regarde mon sein. Tu es là. Où est mon sein déjà? Arrête le chien.
کباب با کباب آقا من نمی‌کنم. اسماعیل